با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با یکی از خوشگذران‌ترین کشورهای دنیا یعنی جامائیکا بیشتر آشنا بشیم. کشور جامائیکا یکی از سرزمین‌های بسیار زیبا در کنار ساحل‌های کارائیب با تاریخ، فرهنگ و طبیعتی فراموش نشدنی میباشه. این کشور در قاره آمریکا قرار گرفته و یک سری جاذبه‌های متنوع و جذاب داره که هر سال توریست‌ها و گردشگران زیادی رو تحت تأثیر قرار میده. کشور جامائیکا بسیاری از جهانگردان، دوستداران طبیعت و افرادی که به دنبال هیجان هستند رو به خود جذب میکنه. از سیاه‌پوستان که به عنوان برده از غرب آفریقا به آمریکای مرکزی آورده شدند گرفته تا انگلیسی‌ها، اسکاتلندی‌ها، ایرلندی‌ها و آلمانی‌ها، البته اسپانیایی‌ها و حتی پرتغالی‌ها هم از اواخر قرن 15 در این کشور ساکن شدند. ماجرای تنوع نژادی این کشور هنوز تمام شده نیست، چون بخشی از جمعیت جامائیکا رو ساکنان شرق دریای مدیترانه، سوری‌ها، لبنانی‌ها و ترک‌ها تشکیل میدن. جامائیکا کشور جزیره‌ای در دریای کارائیب است. جامائیکا در جنوب کوبا و در غرب جزیره هیسپانیولا قرار داره. این کشور 10,990 کیلومتر مربع وسعت داره. اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران حدود 150 برابر بزرگتر نسبت به جامائیکا است. جمعیت این کشور حدود 2,900,000 نفر است. جامائیکا پس از ایالات متحده و کانادا سومین کشور پرجمعیت انگلیسی زبان قاره آمریکا است. دین رسمی این کشور مسیحیت است. حدود 62% مردم جامائیکا پروتستان و 2% نیز کاتولیک می باشند. البته نسل جوان مردم جامائیکا عملاً به هیچ آیینی اعتقاد ندارند و بیدین هستند. به دلیل سالها استعمار، انگلیسی زبان رسمی کشور جامائیکا محسوب میشه. همچنین پول رایج جامائیکا دلار جامائیکا و سمت رانندگی در این کشور مثل بریتانیا از سمت چپ است. شهر کینگستون پایتخت و پرجمعیت ترین شهر جامائیکا محسوب میشه که سالانه گردشگران زیادی رو به دلیل موقعیت جغرافیایی، آب و هوای مناسب و البته زندگی شبانه فوق‌العاده به این شهر میکشونه. جامائیکا اولین مستعمره بریتانیا با حاکمیت دولت بریتانیا شد. پیش از آن زمان مستعمرات انگلیسی در دریای کارائیب و در آمریکای شمالی در دست شرکت‌های خصوصی بود. الیور کرامول برای برپایی یک مستعمره بریتانیایی در منطقه ناوگان خود را فرستاد. در ابتدا انتخاب او جزیره هیسپانیولا بود، اما وقتی افراد او با دفاع نیرومند آن جزیره روبرو شدند، تصمیم گرفتند منطقه دیگری را از اسپانیایی‌ها فتح کنند. این انتخاب بر جزیره همسایه یعنی جامائیکا افتاد که قابلیت دفاعی ضعیفی داشت. جامائیکا در سال 1655 توسط بریتانیایی ها تصرف شد. بسیاری از اسپانیایی هایی که در اونجا زندگی می کردند به کوبا گریختند. آنها بردگان رو با خود نبردند، با این فکر که شاید بعدها در تسخیر احتمالی دوباره جزیره به اسپانیا کمک کنند. این بردگان به کوه‌ها نقل مکان کردند و زندگی جدیدی در اونجا آغاز کردند و بعدها به مارون‌ها معروف شدند. مارون‌ها برای مدت طولانی به حملات چریکی علیه انگلیسی‌ها ادامه دادند. در سال 1658 اسپانیایی‌ها برای بازپسگیری جزیره تلاش ناموفقی کردند. جامائیکا در سال 1670 به طور رسمی به انگلستان تحویل داده شد. جامائیکا سپس پایه و اساس امپراتوری استعماری بریتانیا شد.
کشور جامائیکا در سال 1962 استقلال یافت و خود را از بریتانیا جدا کرد. کشور جامائیکا در قلمرو سرزمین‌های همسود میباشه. موقعیت این کشور بر اساس حکومتی که شکل گرفته نظام پارلمانی داره و سیاست‌های پارلمانی برای این کشور بررسی شده است. بهتر اشاره کنیم که تاریخ کشور جامائیکا از جاذبه‌های فراوانی برخوردار است. زنان در این کشور سال هاست که استقلال خود را از همسرانشان به دست آوردند. تعداد زنان تحصیل کرده و فارغ التحصیلان دانشگاهی زن به مراتب بیشتر از مرد هاست. در سطوح شغلی متوسط درصد زنانی که شغل‌هایی در عرصه‌های مدیریتی دارند با درصد این زنان در آمریکا و کانادا برابری می‌کنه. از سوی دیگر مسئول کارهای خانه نیز زنها هستند. با این حال این زنان مستعد و مستقل در جامعه جامائیکا از امنیت چندان مناسبی برخوردار نیستند. یک زن از میان هر 4 زن جامائیکایی در طول عمر خود مورد تجاوز جنسی قرار میگیره. جامائیکا بیشترین نرخ بارداری در میان دختران نوجوان در قاره آمریکا را داراست که اغلب آنها نتیجه تجاوزهای جنسی هستند. بیش از 50% ازدواج‌های ثبت شده در جامائیکا مربوط به شهروندان غیر جامائیکایی است. با توجه به قوانین بسیار آسان ازدواج رسمی در این کشور، افراد با ملیت‌های مختلف برای ثبت ازدواجشان به جامائیکا می‌آیند. آماده سازی مدارک لازم برای یک ازدواج رسمی در جامائیکا به کمتر از 24 ساعت زمان نیاز داره. علاوه بر آن، قانون الزام آوری برای آزمایش خون پیش از ثبت ازدواج وجود نداره. البته ذکر این نکته خالی از لطف نیست که مناظر زیبا، سواحل بکر، هوای مطبوع، غذاهای لذیذ و هزینه‌های پایین از دیگر عواملی هستند که افراد از سراسر دنیا جامائیکا رو به عنوان محل ازدواجشون انتخاب می‌کنند. جامائیکا از لحاظ اقتصادی وضعیت مناسبی داره و روز به روز در حال پیشرفت است. بیشتر محصولات صادراتی در کشور جامائیکا در زمینه آلومینیوم و بوکسیت بوده و همینطور نیز شکر و قهوه نیز در این کشور رویکرد اقتصادی خوبی دارند. اقتصاد جامائیکا به عنوان یک کشور در منطقه کارائیب با ویژگی‌ها و چالش‌های خود از نظر اقتصادی متنوع و پویا است. کشاورزی نیز یک بخش مهم از اقتصاد جامائیکا بوده و تولیدات آن شامل نخلستان‌ها، قهوه، موز، نخود فرنگی و غیره است. این بخش به تأمین نیازهای داخلی و صادرات به بازارهای بین‌المللی مشغول است. جامائیکا کشوری دارای تنوع طبیعتی بسیار زیادی است. برای مثال از ساحل‌های طلایی، درختان پالم و کوه‌های بلند تشکیل شده است. این کشور دارای درختان استوایی، پارک‌های ملی، آبشارها، رودخانه‌ها و مکان‌های گردشگری فراوانی است. این کشور اکثر درآمدزایی خود رو از طریق صنعت توریست و همچنین صادرات به دست میاره و به دلیل موقعیت جغرافیایی که داره این همه جاذبه‌های طبیعی زیبا رو در خود جای داده است. آب و هوای جامائیکا یکی از جذابترین ویژگی‌های این کشور به حساب میاد. با موقعیت جغرافیایی که داره و به دلیل نزدیکی خط استوا، جامائیکا به عنوان یک سرزمین گرمسیری شناخته میشه. باران‌های زیادی در این کشور میباره و به عنوان یک عامل ضروری برای حفظ زیست بوم‌های طبیعی جامائیکا مورد نیاز هستند. با توجه به این ویژگی‌های آب و هوایی، جامائیکا یک مقصد جذاب برای گردشگری طبیعت و لذت بردن از آب و هوای گرم و مطلوب به حساب میاد. جامائیکا کمابیش در خطرناک بودن از شهرت برخوردار است و در حالی که بیشتر گردشگران احساس امنیت بسیار زیادی دارند، ولی اماکنی وجود داره که باید از آنها دوری کنین. شهر اسپانیایی و کینگستون دو مکانی است که انجام اقدامات احتیاطی عاقلانه است.
به طور کلی توصیه میشه که در سفر به جامائیکا هنگام شب از پیاده روی در مناطق مرکزی شهر کینگستون خودداری کنید. کینگستون در واقع نیمی از جمعیت 3 میلیون نفری جامائیکا رو در بر داره و یک کلان شهر در حال رشد است که توسط کوه‌هایی در شمال و خط ساحلی از جنوب احاطه شده است. مانند هر شهر بزرگ، محله‌های آن دارای افراط و تفریط اجتماعی و اقتصادی است و در حالی که برخی مناطق برای وقوع خشونت مشهور هستند، در سفر به جامائیکا برخی مناطق کینگستون به خوبی ارزش دیدن و گشت و گذار رو داره. در جاهای خاصی مانند کینگستون و خلیج مونتگو جاهای زیادی وجود داره که جرم، خشونت، تیراندازی و سرقت‌های کوچک اتفاق میفته. همچنین سالانه طوفان‌ها به کارائیب هجوم میاره و زمین لرزه ها نیز یک خطر به حساب میاد. به هر حال مشروط بر این که مانند هر سفر دیگه اگه شما مراقب باشین، سفر به جامائیکا قابل اطمینان است. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.